تشکر بکنم به خاطر این جلسه. این جلسه در واقع بیشتر گفتگوست، هم اندیشیست و تبادل نظر خواهد بود و با حضور شما به ویژه پیشکسوتان قطعا پربارتر خواهد شد. اساس بحث من دموکراسی است. من در ساحت سیاسی و فعالیت‌های سیاسیم همیشه یه مبنا دارم، بدون مبنا حرکت نمی کنم. مثل یه فانوس برای من که اگر در یک دریای متلاطم هم گیر افتادم، اون فانوس رو به عنوان یه راهنما و یک تکیه‌گاه از دست ندم و برگردم سر جای خودم. اجازه بدین اول به دموکراسی بپردازم، بعد وارد مکانیزم ها و راهکارها بشم. خب شما میدونید که دموکراسی از دو از یک ریشه لاتینی داره به نام دموس و کراسیا. دموس یعنی مردم، کراسیا یعنی حکومت. کلاسیک ترین و ابتدایی ترین تعریف دموکراسی همون حکومت مردم هست که ابراهام لینکلن دو سه تا متمم بهش اضافه کرد: حکومت مردم، بر مردم، برای مردم و توسط مردم. سیاست هم یک علم مثل پزشکی، مثل فیزیک، مثل شیمی، مثل داروسازی. اندیشه سیاسی بشر هم پیشرفت کرده. اگر مثلا بخوام یک مثال بیارم، به حقوق بشر نگاه کنیم و دریافت بشر از حقوق بشر، 1948 که اعلامیه جهانی حقوق بشر تصویب میشه، مثلا جامعه رنگین کمان اصلا مورد توجه قرار نمیگیره. اصلا اون موقع اونایی که اون اعلامیه رو نوشتن، اون حقوقدان‌ها، نه اینکه آدمای بدی بوده باشن، اندیشه حقوق بشری اینقدر پیشرفت نکرده بود که این درصد از جامعه، حالا 5%، 10%، حالا کاری به این نداریم، 1%، 1%، در حقوق بشری 1 کافیست. یعنی حتما اینجوری نیست که باید میلیون ها نفر باشی تا حساب بشی. ولی دیدیم ده ها سال بعد از 1948 جامعه رنگین کمان وارد کاتگوری و لیست حقوق بشر شدن. این نشون میده که بشر داره پیشرفت میکنه و حقوق بشر هم تخصصی تر میشه، مثل پزشکی. از پزشکی عمومی دیگه به تخصص نمیدونم فلان و فلان، عزیزان متخصص اینجا تشریف دارن. جان کین یکی از اندیشمندان برجسته و مطرح فلسفه سیاسی است، یک اندیشمند سیاسی است که توصیه میکنم حتما به آرای این اندیشمند که در سطح جهانی تاثیرگذار توجه بکنیم اگر میخواهیم در ایران دموکراسی داشته باشیم. جان کین دموکراسی رو خودمختاری برابرها تعریف میکنه. چرا جان کین میگه خودمختاری برابرها؟ اساسا چرا برابر، چرا خودمختاری؟ به دلیل این که در اولا اینو بگم که حقوق بشر مبناش لیبرالیه، یعنی اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاقین زاده تفکر لیبرالیه، با کمک گرفتن از اردوگاه‌های دیگر، با تعنی گرفتن از نقدی که از اردوگاه‌های دیگر به این اندیشه شده. اما منشور حقوق بشر که شامل اعلامیه جهانی حقوق بشر و میثاقین میشه زاده لیبرالیزمه، بر مبنای برابری است. یعنی چه به عنوان فرد در نظر بگیریم این هستی رو، این باشنده رو، چه به عنوان جمع در نظر بگیریم، میگه باید با هم برابر باشه. شما نمیتونی برابر باشی اگر خودمختار نباشی. یعنی برابری چه برای زن، چه برای ایندیویدوها، افراد در قیاس با هم دیگر، چه برای ملل، باید بر مبنای خودمختاری باشه. هیچ زنی نمیتونه برابر باشه با یک مردی اگر حق خودمختاری نداشته باشه، اگر خودش نتونه از حقوق خودش، از به حساب اون حقوقی که براش به عنوان یک انسان در نظر گرفته میشه، نتونه خودمختارانه استفاده بکنه. یکی نمونهش مثلا میگیم همین جریان طلاق.
میگیم زنان هم باید حق طلاق داشته باشن، نه فقط مردان، باید برابر باشه. پس در واقع وقتی که ما جان کین میگه خودمختاری برابرها، هم اون جنبه حقوق رو یعنی در رابطه با افراد، در رابطه با انسان در نظر میگیره، و هم این که این جنبه سیاسی مسئله رو یعنی خودمختاری رو میخواد به ما بگه که یک انسان در صورتی برابره که خودمختار باشه. اگر خودمختار نباشه، زیر دست باشه، درجه دو باشه، برده باشه، تابع کسی دیگه یا جای دیگه باشه، اینجا اون برابری معنا پیدا نمی کنه. در همین زمینه من فعلا در مفهوم دموکراسی میمونم تا بحث بعدیمون دیگه راحت‌تر بتونیم پیش ببریم. جان ارک، پروفسور علوم سیاسی دانشگاه لیدن و کیپتاون آفریقای جنوبی که یکی از مدرسین فدرالیزم در سطح جهانه، سه تا ویژگی رو برای دموکراسی لحاظ میکنه. میگه دموکراسی در ذات خودش سه تا ویژگی رو الان باید لحاظ بکنه. دموکراسی مدرن، مثلا در نظر بگیرین دموکراسی 100 سال پیش آلمان با دموکراسی امروز خیلی فرق داره. ما 100 سال پیش در بلژیک یک پادشاهی سکولار استبداد تمرکزگرا داشتیم، الان یک پادشاهی مشروطه کاملا فدرال بر مبنای ملی جغرافیایی داریم، قرص قائم پشت جامعه LGBTQI استاده. ببینید در عرض 100 سال چه تغییر شگرفی ایجاد شده. جان ارک میگه یک دموکراسی این سه تا ویژگی رو باید لحاظ بکنه در جهان امروز. یکی ویژگی فرهنگی اجتماعی است، دوم ویژگی جمعیتی است، سوم ویژگی سرزمینی است. من در یک مثال هر سه این سه تا ویژگی رو الان عرض میکنم. ما همه ایرانی هستیم. فرض کنیم این 85 میلیون ایرانی، تمام این 85 میلیون ایرانی دارای یک زبان و یک مذهب هستند. یعنی از دم 85 میلیون ایرانی منهای 100 هزار نفر همه فارس زبان شیعه مذهب 12 امامی هستند. فرضه ها. ولی در این میان 100 هزار نفر ستاره پرست مثلا عبری زبان وجود داره، یا کرد زبان و یا هر زبانی دیگه، مثلا بلوچن ولی ستاره پرستن و بلوچن. میگه این بلوچ ها که بلوچن یعنی غیر فارس و غیر شیعه زبانن و ستاره پرستن، دارای دو ویژگی فرهنگی اجتماعی هستن. یکی بلوچ بودنشون که با دیگران فرق دارن، دوم ستاره پرستش بودنشون که با شیعه مذهب ها فرق دارن. دوم میگه جمعیت، یعنی اینا 100,000 نفرن، جمعیت دارن دیگه، حالا 100,000، 50,000، 10,000، 2,000 فرق نمی کنه، 2,000,000 فرق نمی کنه. سوم میگه ویژگی سرزمینی، اینا در یک جا با هم دیگه زندگی می کنن. فرض کنیم این 100,000 انسان ستاره پرست در ایران در کنار تاشکی یزد با هم زندگی می کنن. میگه این 100,000 نفری که دارای ویژگی فرهنگی اجتماعی متفاوت از دیگران هستند، جمعیت دارن، در یک سرزمین زندگی میکنن، باید خودمختار باشن. نباید حق و حقوق این تفاوت رو، این متفاوت ها رو بر اساس دموکراسی کلاسیک که اکثریت 50 به علاوه 1 نقض بشه. باید بهشون اجازه داده بشه که این 50,000 نفر خودشون اداره بکنن. از دید من دموکراسی ایران به صورت 100% شامل این سه تا ویژگی میشه. ما انواع زبان داریم، ما انواع مذهب داریم، ما انواع فرهنگ داریم، انواع دین داریم و الی آخر. پس طبیعیه در چنین کشوری دموکراسی نمیتونه دموکراسی اکثریتی باشه، چون اولا اکثریتی وجود نداره. یعنی شما فقط در زمینه دینی ما میتونیم اکثریت اقلیت بکنیم، مثلا مسلمون ها اکثریتن، غیر مسلمون ها اقلیت. حالا در بین مسلمون ها شیعه ها اکثریتن، سنی ها اقلیت دیگه نسبت به شیعه ها. ولی ما که خواهان حکومت دینی نیستیم، ما میگیم یه حکومت سکولار باید داشته باشیم دیگه، جدایی نهاد دین از نهاد حکومت. پس اساسا نمیشه دین رو مبنای اقلیت اکثریت قرار داد، چون یک امر خصوصی باید بره کنار. ولی ویژگی های دیگر رو نمیشه زد کنار در دموکراسی نوعی.
اما ما برای برقراری یک دموکراسی مدرن در ایران با یک مشکل اساسی طرفیم. اصلا ربطی به این نداره که ما دموکراسی رو تجربه نکردیم، عرشاد حضور شما در خاورمیانه هستیم، نمیدونم ایرانی هستیم، اینا مشکل نیستن که ما دموکراسی رو تجربه نکردیم. کشورهایی دموکراسی رو تجربه کردن که اونا هم قبل از ما خیلی تندخوتر، خیلی تجربه های تلختر از ما رو تجربه کردن، کشتارها رو تجربه کردن ها. یعنی اگر به تاریخ سیاسی اونا نگاه کنیم نسبت به مال ما رو باید به هر حال به عنوان نمونه و الگو تو اون بالا قرار داد. ولی ما یه مشکل داریم. این مشکل به نظر من سرچشمه بسیاری از مشکلات دیگر است. اینه که آشنایی دقیقی با مفهوم دیگری نداریم. دیگری برای ما ناآشناست. ما نمیدونیم دیگری چیه، نمیدونیم با دیگری چگونه برخورد بکنیم، نمیتونیم دیگری رو قبول بکنیم، نمیدونیم با دیگری چگونه برخورد بکنیم، مکانیزم و اصول برخورد با دیگری رو نمیدونیم. به خاطر این دموکراسی شکل نمیگیره، به خاطر این دیکتاتوری شکل میگیره، به خاطر اینه که تزیق حق چه در زمینه جنسیتی، چه در زمینه مذهبی، چه در زمینه هویتی، فرهنگی، زبانی راحت پیش میاد. ولی سرزمینی که مفهوم دیگری براش آشنا باشه همیشه حد و حدود خودش رو رعایت میکنه، حقوق دیگری رو هم میشناسه. این دیگری در بین زن و مرد هم هست. مرد ایرانی یک دیگری به نام زن رو نمیشناسه، با جهانش ناآشناست، با حقوقش ناآشناست، پس در کاربرد و به حساب زندگی روزمره نسبت به این دیگری که دیگری هست، انصافا دیگری هست، ولی باهاش آشنا نیست. اینه که من فکر میکنم تا روزی که نتونیم این مفهوم دیگری رو به معنای فلسفی و حقوقیش در بین خودمون، اگر وقتم چیز رو شد باش به من بگو، اگر نتونیم اینو حل بکنیم، ما مشکلات دیگری رو باز تجربه خواهیم که تا الان تجربه کردیم. ما مشکل داریم در گفتگو. جامعه سیاسی ایرانی صاحب گفتگوی درست حساب و سازنده ای نیست، چون در مفهوم دیگری مشکل داره. تا 10 سال پیش سلطنت طلب و جمهوری خواه سایه همدیگر رو با تیر میزنن در کشورهای دموکراتیک. در ایران نه، در کشورهای دموکراتیک، چون مفهوم دیگری آشنا نیست برای ما. مرکزگرا با فدرالیست نمیتونستن با هم دیگه تو همچین جمعی بشینن، چون ناآشنایم با مفهوم دیگری. تا این مفهوم دیگری رو برای خودمون حل نکنیم، مثل آمریکایی ها و اتحاد جماهیر شوروی، یک مثال، 1939 که جنگ شروع شد، آمریکای کاپیتالیسم و سرمایه‌دار با شوروی کمونیست تونستن همکاری بکنن علیه نازیسم. چرا؟ چون مفهوم دیگری برای اینا قابل حل بود. میدونست که آمریکای کاپیتالیسم دیگری است، اون هم میدونست که اتحاد جماهیر شوروی دیگری است، اما یه دشمن مشترک هم دارن. این دوتای آشنا به مفهوم دیگری سر یک مکانیزم همکاری به توافق رسیدن، متفقین رو درست کردن، علیه این دشمن مشترک مبارزه کردن و موفق هم شدن. ولی جمهوری خواه و سلطنت طلب ایرانی هنوز بر سر وجود یه دشمن مشترک که جمهوری اسلامی باشه به توافق نرسیدن. این رو در رسانه ها میبینیم، در کتاب ها، در مقالات، در سوشال میدیا میخوانیم. ما آشنایی با مفهوم دیگری نداریم. ما یک فرهنگ حذفی داریم، راحت همدیگر رو حذف میکنیم، در سطح کلمه، در سطح حتی عملی در میدان. فکر نکنید جمهوری اسلامی از ما نیست. اونایی که تو جمهوری اسلامی هستن فرزند این آب و خاکن، اونا هم ایرانی هستن. این اشتباهه. اگه فردا هم یه دیکتاتوریه حالا با کراوات سر کار اومد، اونم از ماست، اونم فرزند همین سرزمینه. ما در فرهنگ حسبی خیلی پیشرو هستیم، اما در
تولرانس و تقبل دیگری خیلی عقب موندیم متاسفانه. اگر میخوایم اینو شروع بکنیم، این یعنی مسیر پروسه حل مشکلات رو شروع بکنیم، اول باید از گفتگو شروع کرد. باید گفتگو کرد. اصلا مهم نیست کی چه دیدگاهی داره، اصلا کی چجوری فکر میکنه، کی سرخه، کی سفیده، کی آبیه، اصلا اینا مهم نیستن. مهم یک اصل اساسی به نام دیالوگ. باید دیالوگ شروع بشه. اما وقتی که یکی مثل من دیگری رو قبول نداره، با کی میخواد گفتگو بکنه؟ پس اگر میخوایم گفتگو بکنیم بر سر آینده مشترک، اول باید دیگری رو قبول کنیم، این تفاوت و وجود دیگری رو قبول بکنیم. این گفتگو دو تا عرصه داره به نظر من، یکی عرصه عمومی است، یکی هم عرصه اختصاصی. عرصه عمومی همین کاری است که رسانه ها میکنن، تلویزیون های پرقدرت میکنن، یا حتی به نوعی سوشل میدیا، حالا توییتر، فیسبوک، غیره، چون رو به مردمه و مردم به طور عموم سر و کار دارن باهاش. ما باید یک گفتگوی نیمه حرفه‌ای و راهبردی رو با رهبری متخصصین در این زمینه در عرصه عمومی شروع بکنیم. اما متاسفانه به دلیل اینکه تلویزیون‌ها هم همشون خط و خال دارن، همشون به نوعی شرکت این و اون هستن، نه مال عموم، مال یک اردوگاه سیاسی مشخص هستن، نتونستن کمک بکنن در طول این 43 سال که اپوزیسیون وارد یک دیالوگ تخصصی بشه. مسئولین ها، اصلا نبگیم مثلا منی که پشت حالا تو تهران نشستم یا تو نمیدونم یه روستایی در بلوچستان نشستم به فیسبوک یا به سوشل میدیا دسترسی دارم، نه، مسئولین این تلویزیون دارن علنن حذفی برخورد میکنن. خب وقتی که یک تلویزیون حذفی برخورد میکنه، وای به حال اون مردمی که اینترنتش فیلترینگ، تلویزیونش که شبکه 1 و 2 و 3 سیماست، میاد بیرون آخون میبینه، میره تو داخل تلویزیون رو روشن میکنه، باز آخون میبینه. شما فکر میکنین فرهنگ دموکراتیک، تولرانس، رواداری رشد میکنه در همچین جامعه ای؟ خب معلومه که رشد نمیکنه. عرصه دوم عرصه اختصاصی است، کاری که امروز داریم میکنیم. اگر ما در عرصه عمومی این همه مشکل داریم، در عرصه اختصاصی باید آستین بزنیم بالا، حداقل در جهان آزاد گفتگوهای اینچونی رو ترتیب بدیم، متخصصین رو وارد یک دیالوگ بکنیم، نه مونولوگ. یکی نیاد فقط بیاد برای خودش حرف بزنه یا برای همفکران خودش، مناظره ها تشکیل بشه تا از طریق پخش این به حساب فعالیت ها عرصه عمومی هم وصل بشه به این عرصه اختصاصی حرفه‌ای در رابطه با مسائل سیاسی و آینده ایران. در عرصه اختصاصی به نظر من یک لول میتونیم بالاتر بریم. خوشبختانه احزاب داریم. اینجوری نیست که ما فقط مثلا الیت داشته باشیم، سلیبریتی داشته باشیم. احزاب و سازمان‌های ریشه‌دار داریم، قدیمی داریم. اینا میتونن با هم دیگه وارد گفتگو بشن. اینا رو باید وارد دور میزی بنشونیم که با هم دیگه گفتگو بکنن. اصلا مهم نیست چه ایده‌ای دارن. من خودم یک جمهوری‌خواه فدرالیستم. هیچ موقع گفتگو با یه پادشاهی خواه رو رد نکردم و رد هم نمی‌کنم. مگر دیگه طرف، خیلی معذرت می‌خوام، خارج از ادب مثلا، همچین چیزی هم خیلی من ندیدم، حداقل در زندگی سیاسی یا حداقل در 20 سال گذشته که دیگه مرتب من با اپوزیسیون سر و کله میزنم، اینو همچین چیزی رو ندیدم. حالا رد کردن، گفتگو رو رد میکنن، این رد میکنه، اون رد میکنه، جمهوری خواه، پادشاهی خواه، حالا قبلا مشکل پرچم بود، الان یواش یواش این مشکل هم حل شده، چی میدونم، از این جور مسائل. ولی ما باید بیایم در سطح احزاب و سازمان ها. ما باید اینو قبول بکنیم، دموکراسی بدون تعصب وجود نداره. ما باید از این پوپولیزم فردگرا و سلیبریتی گرا حذر کنیم. حزب برنامه داره، اساسنامه داره، مرامنامه داره، نوشته، پسند کرده، تصویب کرده، پخش کرده. میدونی در رابطه با چی، با کی داری صحبت میکنی؟ میخوای به
در رابطه با حزب ایکس قضاوت بکنی، یه سری میزنی به وبسایتش. میخوای در رابطه با حزب ایگریک قضاوت بکنی، یه سری میزنی به وبسایتش. مصوبه کنگرهش چه جوری بوده، مرامنامش چی، آخرین بیاننامش چی نوشته. ولی سلبریتی، ما با سلبریتی بازی نمیتونیم به دموکراسی برسیم. این پوپولیزمه، همون کاری که خمینی کرد، اشتباهی که ایرانیان سال 57 قبل از 57 یکم قبل از حالا 56 57 کردن، این که سلبریتی بازی کردن، نقش سلبریتی خمینی رو قبول کردن. خمینی نه تخصصی داشت، نه سیاستمدار برجسته‌ای بود، نه حزبی داشت، همه دنبالش راه افتادن. خب این بده دیگه. همین الان همه دنبال یه نفر را بیفتیم بده. امروز را افتادیم، فردا دوباره دوچار جنگ داخلی میشیم. فردا جنگ داخلی دوچار نشیم، پس فردا حتما میشیم. پس الان که وقت داریم، در جهان آزاد میتونیم زیر ساخت های دموکراسی آینده در ایران رو درست بکنیم، چرا الان حرفه‌ای برخورد نکنیم؟ ائتلاف و آلترناتیو بین افراد خوشنام و محبوب ایجاد نمیشه، بین احزاب و سازمان ها و اردوگاه های سیاسی ایجاد میشه. قاسملو رو ترور کردن، شرفکندی رو ترور کردن، حزبش تمام شد، سر جاش هست. پس باید با حزب دموکرات گفتگو بکنی، نه اون سلبریتی کرد، اون سلبریتی فارس، اون سلبریتی نمیدونم ترک یا ایکس یا ایگری. اما من فکر میکنم یک سری سوالات به قوت خودش هنوز باقی است. ما دوچار پیشفر و پیش قضاوت کردن هستیم. پیشفرهایی داریم، قضاوتهایی از پیش تعیین شده و آماده ای داریم که همدیگر رو قضاوت میکنیم. مثلا من میگم، من نوعی میگم، میگم فلانی پدرش 50 سال پیش این کارو کرد. شما میگین، یکی دیگه میگه برادر من، نمیدونم پسردایی من در کردستان سرباز بوده، سال 61 کشته شده. اینا رو میگم چون شنیدین ها، همه تون اینا رو شنیدید، ملموسن اینا. اینا در رابطه با آینده شیوه نادرسته. ما نمیایم در رابطه با آینده گذشتمون رو محکمه بکنیم. ما بر اساس 3 مورد که بعداً عرض میکنم در رابطه با آینده با هم دیگه برخورد میکنیم. ولی قبل از همه اینا، تقبل این تنوع و تفاوت یا دیگری، اینا بیسه، نمیشه از این گذشت. من با کسی گفتگو نمیکنم که منو قبول نداره. من نه افکار من، موجودیت من، حتی افکار من با مسئولم الان که کنارم نشسته 100% یکی نیست. خیلی طبیعیه من با مسئولم افکارم 100% یکی نباشه. ما دوتا انسانیم، دوتا تجربه جدا از هم دیگه داریم. ولی در رابطه با اصول حزبی ما 100% مثل همیم. این خیلی طبیعیه، چون ما حزبی هستیم، ما برخورد تشکیلاتی میکنیم، ما تشکیلاتی هستیم. چه برسه بین من و کسی دیگه اصلا متعلق به یه اردوگاه سیاسی دیگه است. خیلی طبیعیه که ما در 80% 70% موارد اصلا مثل هم دیگه فکر نکنیم. ولی من قبول میکنم که اون وجود داره، قرارم نیست که اون مثل من بشه، اون هم باید قبول بکنه که من وجود دارم و قرارم نیست که مثل اون بشم. این یه. دومین مشکلی که هنوز باقی میمونه اینجا، ما نیروی پیشرو نداریم برای حل این مشکلات و این موضوع. پیش قراول و پیشرو نداریم، راهبر نداریم. اگه راستشو بخوام یه نمونه میارم در رابطه با ایالات متحده آمریکا. 1776 جمهوری فدرال آمریکا تأسیس میشه. تمام اونهایی که آمریکای امروزی رو اون روز پایه‌ریزی کردن 5 نفر بودن. بهشون میگن پدران بنیانگذار. 5 نفر بودن. شما در نظر بگیرید یک جمعیت چندین میلیونی 5 انسان میتونه
کاری بکنه، یک نقشه راهبردی و استراتژیک رو پایه‌ریزی بکنم که الانم آمریکا در چنین وضعیتی قرار داره. پس انتظار نداشته باشین 75 میلیون ابراهام لینکل بشن. هیچ لزومی نداره 85 میلیون نفر امیر کبیر بشن. در هیچ جای دنیا هم در تاریخ سیاسی بشر همچین چیزی نبوده. در هیچ جای دنیا دموکراسی رو مردم درست نکردن و در هیچ جای دنیا هم مردم به طور کلی، تمام مردم به اون سطح نرسیدن که شایسته دموکراسی باشن. در تمام دنیا پیشروها و رهبرها این کارو کردن. همین آلمان، سوئیس وقتی که نظام سیاسی کنونیشو پایه‌گذاری میکنه 1848، 130 سال بعدش زنان سوئیسی صاحب حق رأی میشن. یعنی نصف جامعهش آدم حساب نمیشن، ولی سوئیس شد. این یه تصور اشتباه است که خیلی ها به نفع جمهوری اسلامی میگن ما فعلا شرایط اینو نداریم. ببخشید، کدوم کشور تو دنیا شرایطش رو داشت که دموکراتیک هم شد؟ هندوستان 1948 بعد از استقلال صاحب این نظام شد، شرایطش رو داشت؟ مردم هندوستان همه فیثاغورس و چی میدونم ابراهام لینکلن بودن؟ یه دونه رهبر بیشتر نداشتن. گاندی تموم شد، بقیه هم دو سه نفر جاهل نهنه نورو، اینا هم پیرامونش بودن، تموم شد. الان هم هند بزرگترین مشکلات فقر و بیکاری و چه میدونم ال و بل و ایکس و ایگریگ رو داره، ولی بزرگترین دموکراسی دنیا هم هست، داره با سرعت هم پیش میره. اونایی که میگن الان ما شرایط فرهنگیشو نداریم، نمیدونم مردم در این سطح از فرهنگ رو، اینا همه بهانه است. اصلا قرار نیست ننه قمر و مشتلی خانه کلات آباد بدون سکولاریزم یعنی چی. چرا باید بدون سکولاریزم یعنی چی؟ اصلا کار اونا نیست که بدون سکولاریزم یعنی چی، ولی حق اوناست که از دموکراسی بهرمند باشن. فکر میکنید اگر تمام ایرانیان باید منشور حقوق بشر رو از دم بخونن، خونده باشن و فلسفی قبولش داشته باشن بعد دموکراتیک بشیم؟ این یه برداشت اشتباه است. ما به نیروی پیشرو نیاز داریم که این نیرو بیاد چارچوب رو آماده بکنه، ظرف رو آماده بکنه، بعد در درون این ظرف محتوا تولید و باز تولید خواهد شد در مسیر دموکراسی. همه جهان هم همینجوری بوده. همین آلمانی که الان درش نشستیم و بیاییم با 100 سال، با 70 سال، با 30 سال قبل مقایسه بکنیم. مگه مجلس بیکاره؟ اگر اینجوری بود دیگه مجلس نباید میداشتیم دیگه. یه قانونی نوشته شده مثلا 100 سال پیش، دیگه هی همینو اجرا بکنیم. مثل دیندارا دیگه، یه کتابی دارن دیگه، این عوض نمیشه. ولی سیاست عرصه نسبیته. به خاطر همین هم سیاست اندیشه سیاسی داره پیشرفت میکنه، چون نسبیت حاکمه بر سیاست. ما فردا باید یک سری مسائل خودمون رو علارغم میل فردی من باید حل بکنیم. اما اون سه تا موردی که من عرض کردم که چه باید بکنیم نسبت به آینده، که به موضوع همونم برمیگرده، از دید من باید بر اساس سه تا مفهوم با هم دیگه تعامل داشته باشیم. یکی درد مشترک، دوم خطر مشترک، سوم منفعت مشترک. درد مشترکمون گذشته و کنونمونه. همه کم و بیش در گذشته و کنون رنج کشیدن یا الان در رنجن. درسته در یک قسمت از ایران مثل کردستان، مثل بلوچستان، جمهوری اسلامی جنایات بیشتری کرده، ولی امروز زن تهرانی هم زیر فشاره، امروز مرد اصفهانی هم زیر ستمه. یعنی به یمن وجود نامبارک جمهوری اسلامی الان دیگه 85 میلیون نفر همه زیر تبعیزن، زیر ستمن. حالا در یک جایی ستم مضاعف وجود داره، اما همه جا ستم وجود داره. زنا دوچار ستم مضاعف بودن در طول 43 سال گذشته.
اما الان مردا هم دارن خودکشی میکنن، 1001 بلا سرشون میاد، زنان بیشتر. حالا اگر اون زن یه زن کرد باشه یکم بیشتر، اگر یه زن کرد همجنسگرا باشه بازم بیشتر. این سلسله، این به حساب، اینو قبول دارم که ستم مضاعف وجود داره، ولی الان دیگه همه زیر تیغ ستم هستن. پس این درد مشترکمونه، همه زیر ستم هستیم. دوم خطر مشترکمونه که وجود موجودیتی به نام جمهوری اسلامی، این مال هم هست. جمهوری اسلامی امروز همه رو از دم دشمن میپنداره. فقط من کرد عضو حزب دموکرات نیستم که دشمن منو دشمن میپنداره. امروز یک روزنامه نویس سکولارگرای دموکرات منش اصفهانی هم رو هم زندانی میکنه، یه دگراندیش ورامینی رو هم زندانی میکنه. پس خطر مشترکمون جمهوری اسلامی. سومین مفهوم منفعت مشترک. چه بخوایم چه نخوایم، انسان موجودی منفعتگراست. اینو من نه درست خدا بودم که این بشر رو اینجوری درست بکنم، نه میتونیم تغییری هم درش ایجاد بکنیم. بشر چه شخصیت حقیقیش چه شخصیت حقوقیش منفعتگراست، ولی ما باید کاری بکنیم که این منافع در تضاد با هم نباشن. این کار همون گروه حرفه‌ای و پیشروه. میای یک مکانیزمی رو، یک قانونی رو، یک قراردادی رو مینویسی که منافع تمام این تنوع رو به حساب برآورده بکنه. ما اینجا بیشتر کار داریم. یعنی این منفعت مشترک که در واقع معطوف به آینده هم هست، اینجا باید بیشتر دیالوگ بکنیم. وگرنه دوتای اولی تقریبا اوکی هست، همه قبول داریم که جمهوری اسلامی دشمن همه ماست، همه ما را داره به سوی نابودی میبره. درد مشترک یکم با هم دیگه گفتگو بکنیم، درد دل بکنیم. مثلا بر فرض نشان شما خانمی که کرد نیستین، اگه برین دو روز با یه خانم کرد درد دل بکنید، سر سومین روز براش گریه میکنید، میدونی که چی کشیده، چه زدری کشیده، چه بدبختی هایی کشیده. یعنی منظورم اینه که این قسمت اول هم با یکم گفتگو و درد دل و اینا حل میشه، همدیگه رو میفهمیم، میفهمیم که یه بلوچ داره چی میکشه. اما قسمت سوم که منافع مشترک، این سیاسیه، این برخورد سیاسی میخواد. این همون نقدیه که من به اپوزیسیون در خارج از کشور دارم و به ویژه داعیه داران، به ویژه اونایی که داعیه دارن که نتونستن تا الان برخورد حرفه‌ای با این موضوع بکنن. دو سه نکته مونده، خیلی مختصر عرض میکنم، وارد قسمت آخر میشیم. اگر راستشو میخواین، من در ساحت سیاسی به اتحاد زیاد باور ندارم. من فکر نمیکنم اتحاد به درد ما بخوره، بلکه من به اتفاق نظر دارم. ما باید از یکی شدن بگذریم، ما باید به با هم بودن و با هم ماندن نظر داشته باشیم. دلیلی نداره ما یکی بشیم که نمیشیم، که نشدیم تا الان. ولی ما میتونیم با هم بمانیم، همچنان که کشوری مثل هندوستان که شباهت فرهنگی تاریخی بسیار زیادی با ایران داره با هم موندن. سوئیس، بلژیک، کانادا، آفریقای جنوبی، نیجریه، اینا همه کشورهایی هستن که شباهت دارن در تنوع با ما، با هم موندن. ما باید راز با هم ماندن رو کشف بکنیم، فرمول با هم ماندن رو کشف بکنیم. لزومی نداره یکی بشیم. پس من در این زمینه به اتفاق نظر دارم تا اتحاد. این اتفاق باید بر مبنای چی باشه؟ به نظر من بر مبنای اون سه تا مشترک باشه: درد مشترک، خطر مشترک، منفعت مشترک. این اتفاق میتونه صورت بپذیره بر اساس این سه تا به حساب مشترک. اما نکته نهایی، همچنان که یک اشاره‌ای بهش کردم،
حالا اون بحث دو تا نکته هست، ببخشید نکته داغ رو میذارم برای آخر، اونجا میدونم بیشتر دوستان میخوان نظر بنده رو بدونن. نکته قبل از آخر اینه که ما باید چه بخوایم چه نخواهیم، حداقل یک قسمت از ما کار حزبی باید بکنیم، کار تشکیلاتی باید بکنیم. ما به صورت فردی نمیتونیم با جمهوری اسلامی روبرو بشیم، ما باید برخورد تشکیلاتی بکنیم با جمهوری اسلامی، این کاری که خمینی کرد. خمینی در ذهن خودش یک حزبی به نام حزب الله داشت، هزاران مسجد و پایگاه براش درست کرده بود و ازش استفاده میکرد، از این پایگاه ها هزاران هزار شبکه براش درست کرده بود. جمهوری اسلامی رو با قلم فیلسوف نمیشه به زیر انداخت. جمهوری اسلامی رو هیچ سلبریتی و هیچ شاعر و هیچ هنرمندی نمیتونه ساقط بکنه، ولی جمهوری اسلامی از جمع شدن 4 جوان کم سواد زیر دیپلم شاگرد مکانیک یا بیکار در سطح شهر میترسه. 10 کتاب در سال در زمینه فلسفه سیاسی در اروپا چاپ کنم، جمهوری اسلامی ککش هم نمیگزه. با تمام احترامم به نویسندگان و فیلسوفان ها، من دارم تشکیلاتی برخورد میکنم، اما جمهوری اسلامی خیلی نگران از اینه که در فلان 4 جوان جمع نشن. این همون رازیه که جمهوری اسلامی رو در نهایت ضرب صفر خواهد کرد، یعنی برخورد تشکیلاتی. ما باید یک دوره برخورد تشکیلاتی بکنیم. منم زندگی شخصیم رو دوست دارم رها باشم، حزبی نباشم، آزاد باشم و وقی، ولی آزادی برخورد تشکیلاتی میخواد، رهایی و برخورد با جمهوری اسلامی کار تشکیلاتی میخواد. این هم میسر نیست مگر در قالب تعصب و تشکل، که در واقع برای دموکراسی آتی هم همین مبنا قرار میگیره. احزاب باید وجود داشته باشن، تبلیغ بکنن، نماینده انتخاب بکنن، برن توی پارلمان، اونجا تو پارلمان تو سر و کله هم دیگه بزنن، قانون تصویب بکنن، کشور اداره بشه. غیر از این راه دیگه وجود نداره، فعلا وجود نداره. حالا بعدن 100 سال آینده چی خواهد شد نمیدونم. اما نکته آخر، برمیگردن به اون دموکراسی. اگر دموکراسی، دموسوکراسی، حکومت مردم بر مردمه، اگر دموکراسی خودمختاری برابر هاست، دموس ایران این تنوعیه که میشناسید، فارس، کرد، بلوچ، ترک، عرب، گیلک، لور و و غیره و غیره. واقعیت ایران این سرزمین های تاریخی است که وجود داره، بلوچستان، کردستان، آذربایجان، گیلان، مازندران و غیره و غیره. اینا واقعیت های تاریخی ایران، اینا حقیقتن، واقعیت هم نیستن. ما چاره ای نداریم، اگه دموکراسی میخوایم باید ساختار سیاسیمون در انطباق با ساختار فرهنگی اجتماعی باشه، در سنخیت باشه، و این راهی نیست مگر شیر رول یعنی تقسیم قدرت، سلف رول یعنی خودمختاری در لوکال. در فلسفه سیاسی فدرالیزم غیر از این دوتا کلمه هیچ چیز دیگری نیست. هر کسی به شما غیر از این چیز دیگه ای گفت، یا فدرالیزم رو نمیشناسه یا داره عمدن به شما اطلاعات غلط میده. از فیلسوفان سیاسی آلمانی بپرسید، بهتون میگن شیر رول سلف، قدرت رو در مرکز تقسیم میکنی، در لوکال توزیع میکنی، غیر از این چیز دیگه ای نیست. و این آینده ایرانه، پایندگی و ماندن ایران، با هم ماندن، اون همزیستی که ما ازش داریم حرف میزنیم، یک فرمول سیاسی میخواد، اونم یک پلورالیسم سیاسی بیش نیست، با اندیشه های تک ساحتی. اصلا من میدونم پادشاهی فدرال هم داریم، جمهوری فدرال هم داریم، من کاری به این قسمت پادشاهی و جمهوری ندارم، من خودم جمهوری خواه هستم، ولی اینجا زیاد وارد نمیشم. اما چه جمهوری خواه باشی، چه پادشاهی خواه باشی، به لحاظ سیاسی در رابطه با ایران، برای آینده ایران تکثر گرا نباشی، ضد ایرانی و داری ضربه میزنی به ایران، به آینده ایران. چون هیچ نیرویی، هیچ حزبی،
هیچ اردوگاه سیاسی، هیچ شخصی توانایی نگهداشت ایران را با واقعیت ها و حقایق تکثرگراش رو نداره، مگر اینکه التزام عملی و نظری به این تکثر داشته باشه و در قالب یک فرمول سیاسی مکانیزم اداری ایران متکثر رو به دست بده. به نظر من تا الان هیچ فرد و حزبی به تنهایی نتونسته این کارو بکنه و این هم یک کار گروهی است و البته الان نمیشه این کارو کرد. الان هیچ دلیلی نداره ما وارد جزئیات بشیم. اصلا جزئیات مال ما نیست که ما واردش بشیم. جزئیات رو باید مجلس مؤسسان در موقع خودش کار میدانی بکنه، تحقیقات بکنه، کمیسیون تحقیقات بساب، تحقیق در زمینه‌های مختلف بساب ترتیب بده، اینا برن کار میدانی بکنن، بعد بیاد قانون بشه و چکش بخوره و الی آخر. ولی ما الان در کلیات میتونیم با همدیگه به توافق برسیم و این میتونه راهگشا باشه برای ایجاد یک آلترناتیو در مقابل جمهوری اسلامی. جمله آخرم هم اینه، جمهوری اسلامی حریف میخواد. حریف، خیلی خودمونی دارم میگم اینو، حریف میخواد. حریف جمهوری اسلامی یک آلترناتیوه که در عرصه داخلی، در عرصه بین المللی بتونه علیه جمهوری اسلامی مبارزه بکنه. برخی ها میان تبلیغ میکنن به نام جامعه مدنی، مبارزه بدون خشونت، نمیدونم، نه اینکه من مخالفم ها، اینا ایدئال من هستن، ولی جمهوری اسلامی موجودیتی نیست که با مبارزه منفی یا جامعه مدنی کنار برود. جمهوری اسلامی با خود او نیرنگ آمده، با قهر مانده و با قهر هم خواهد رفت. خیلی ممنون.